سلام دوستان، به کانال اکوکوک خوش اومدین. از این شیرینی خوشمزه و کم هزینه که بدون فر درست میشه اصلا نمیشه گذشت. پیشنهاد میکنم با اکوکوک همراه باشید و این آموزش رو ببینید که عالیه. یه عدد تخم مرغ، یه قاشق چایخوری وانیل، 4 قاشق غذاخوری شکر بریزید. با هم کاملا مخلوط کنید. نصف پیمانه روغن مایع، یه پیمانه آب، چهار و نیم پیمانه آرد لازم داریم. نصفش رو اضافه کنید و یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر هم بریزید. هم بزنید. بقیه آرد رو اضافه کنید و ورز بدید تا خمیر یک دستی داشته باشید. خمیر رو نصف کنید. به نصف خمیر یه قاشق غذاخوری کاکائو اضافه کنید. به آرومی ورز بدید تا پودر کاکائو کاملا با خمیر یک دست بشه. خمیرها رو مستطیل پهن کنید. حالا روی هم بندازین. مثل ویدئو رول کنید. انتهای خمیر رو فشار بدید تا باز نشه. با کمک نخ رول خمیر رو برش بدید. به این صورت. داخل تاب روغن بریزین و اجازه بدید داغ بشه. یه طرف که سرخ شد برگردونید تا سمت دیگه هم سرخ بشه. بعد از روغن خارج کنید و روش رو به عسل آغشته کنید. میتونید پودر نارگیل هم بریزید. اگه از این آموزش خوشتون اومد برای دوستانتون هم بفرستید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.